امشب در 24 سپاه پاسداران سومین ماهواره نظامیش رو به مدار زمین فرستاد. فرمانده هوافضای سپاه میگه 2 ماهواره دیگه تا آخر سال پرتاب میشن. بازداشت 5 عضو یک گروه مرتبط با ایران در اسرائیل. شین بت میگه طرح جمهوری اسلامی برای ترور وزیر امنیت داخلی رو خنثی کرده. و پرطرفدارترین موتور جستجوی جهان 25 ساله شد. گوگل، وبسایتی که توسط 2 دانشجوی استنفورد ایجاد شد، حالا به تنهایی 92% بازار جستجو رو در دست داره. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. وزارت خارجه آمریکا ساعتی پیش از تحریم شبکه تدارکات پهپادهای ایرانی شامل 5 نهاد و 2 فرد مستقر در ایران، چین، ترکیه و امارات متحده عربی خبر داده. همزمان رسانه‌های وابسته به جمهوری اسلامی مدعی شدند ماهواره نور 3 با موفقیت در مدار 450 کیلومتری زمین قرار گرفته. گرچه هنوز مشخص نیست که این پرتاب دقیقاً چه زمانی انجام شده، فرمانده نیروی هوافضای سپاه گفته این ماهواره قابلیت تصویربرداری و جمع‌آوری سیگنالی داره. این ماهواره نور 3 بود که الحمدلله با موفقیت در مدار 450 کیلومتری قرار گرفت. ماهواره‌ور قاصد بود. این سومین پرتاب موفق این نوع ماهواره‌وره و انشالله با این روندی که پیش میریم در آینده نه چندان دور یه منظومه از ماهواره‌ها رو انشالله در مدار خواهیم داشت. این ماهواره مأموریتش هم اپتیکیه، یعنی به اصطلاح دوربین داره، هم جمع‌آوری سیگنالی. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن اینجا در استودیو با ما. آقای ندیمی، میدونم که در مورد ماهواره نظامی معمولا اطلاعات ناقص هست، کامل نمیگن چه امکاناتی داره، ولی چه میدونیم در مورد این ماهواره سپاه پاسداران؟ بله، این ماهواره نور 3 مشابه نور 1 و نور 2 یک نانو ساتلایت هست، اصطلاحاً کیوب سات میگم، به خاطر اینکه از واحدهای مکعبی تشکیل شده. هر کدومشون حدود 10 سانتی متر هستن و اصطلاحاً وقتی که 6 تا از اینا رو کنار هم میذارن بهشون میگن 6 یونیتی یا 6U کیوب سات و باتری خورشیدی دارن. برای مصرف برقشون از نور خورشید استفاده میکنن و در حد وزن خودشون میتونن قابلیت هایی رو ارائه بدن. حدود 8 تا 10 کیلوگرم حد اکثر میتونن یک ماهواره کیوب سات 6 یونیتی میتونه حد اکثر تا 10 کیلوگرم وزن داشته باشه و اونطوری که در مورد نور 2 گفته شد، دوربین عکس برداری از سطح زمین با وضوح 5 متر رو داشته. وضوح 5 متر ممکنه برای مصارف کلی نظامی قابل استفاده باشه، ولی خب با توجه در مقایسه با ماهواره‌های پیشرفته شناسایی چندان قابل توجه نیست، ولی میتونن در مجموع تحرکات و در حد یک ناو هواپیمابر میتونن یا حضور هواپیماهای بمب افکن روی پایگاه هوایی در منطقه میتونن با یک در حقیقت ریفرش ریت قابل توجهی میتونن زیر نظر داشته باشن. البته شرکت‌هایی هستند، شرکت‌هایی که در دنیا دنبال این هستند که مجموعه‌های ماهواره‌های کیوب سات رو در مدار قرار بدن، مثلا 1000 تا 1050 تا از این ماهواره‌ها رو در کنار هم قرار بدن. در اون صورت این ماهواره‌ها میتونن خیلی قابلیت‌های بیشتری رو فراهم بکنن. فکر می‌کنم هدف سپاه پاسداران هم همین هست که در نهایت بتونه تعداد خیلی زیادی از این ماهواره‌ها رو در مدار قرار بده. یک معماری اصطلاحاً میگن distributed constellation، یک خوشه پخش شده از ماهواره‌ها رو که با هم در ارتباط هستن و هر کدومشون با زمین هم میتونن در ارتباط باشن. تقریبا شبیه همین سیستم استارلینک. تقریبا شبیه سیستم استارلینک و اینا خب قابلیتی میتونه داشته باشه از این نظر که اگر تعدادی از اونها از کار بیفتن یا سرنگون بشن، اختلال در کارشون ایجاد بشه، بالاخره اونای دیگه میتونن تا حدی پوشش بدن، یا اگر از کار بیفتن میتونن جایگزین کردنشون آسان‌تر باشه. هزینه اینا پایین هستش، وزنشون کمتره. با راکت‌های مثل راکت قاصد میتونن تعدادی از اینا رو به فضا ببرن. میدونیم ولی که گمان میکنم پیش از برنامه صحبت میکردیم با توجه به اینکه ارتفاعشون نسبتاً پایین هست، برخلاف بعضی از ماهواره مخابراتی دائم در یک نقطه نیستن، بنابراین در حرکت هم به دور زمین. بله، یه شرکت اروپایی
آگهی کرده بود که ما ماهواره یا کیوبساتی رو در مدار قرار میدیم با دوربین عکسبرداری 50 سانتی متر وضوح که خیلی قابل توجه هست و اگر بتونه سپاه هم این کارو بکنه در آینده با یه همچین دوربین در مدار قرار بده، حالا این شرکت اروپایی گفته بود که این یک ماهواره میتونه هر 3 روز هر 10 روز یه دفعه از یک نقطه دوباره بازدید بکنه. ولی اگر اون هدف نهاییش که قرار دادن 1024 ماهواره در مدار به نتیجه برسه، اونا میتونن هر نیم ساعت از یک نقطه عکس برداری بکنن. حالا ما نمیگیم که سپاه میتونه این کارو بکنه، ولی اگر 500 تا ماهواره یا مثلا 300 تا ماهواره هم در نهایت کیوبسات بتونه در مدار قرار بده و اینا رو با هم در ارتباط ایجاد بکنه، میتونه یه همچین توانایی و تقریبا مثلا روزی یکی دو دفعه بتونه به یک نقطه‌ای که مورد نظرش هست در منطقه مثلا پایگاه هوایی آمریکا یا اسرائیل در منطقه رو بتونه مرتب بازدید بکنه، عکس برداری بکنه و برای حملات نظامی و یا حملات تروریستی مورد استفاده قرار. ماهواره‌های جو که تو مدارهای بالاتری قرار دارن برای مدت طولانی 15 سال 20 سال و از اوقات بیشتر در مدار میمونن. با توجه به اینکه اینها در ارتفاع پایین‌تر هستن چه عمری دارن؟ عمرشون معمولا زیاد نیست، حد اکثر 3-4 سال بیشتر عمر ندارن، ولی همونطور که عرض کردم به خاطر ارزون بودنشون و در نهایت وقتی که سپاه بتونه تعداد بیشتری راکت‌های حامل ماهواره به خدمت بگیره و اونا رو پرتاب بکنه، اینا رو با سرعت بیشتری میتونن جایگزین بکنن. یک جایگزین قابل توجهی هست نه فقط در ایران، برای خیلی کشورهای دیگه، برای ماهواره‌های بزرگتر و گرانتر که هزینه پرتابشون با ماهواره برای بزرگ به چندین میلیون دلار میرسه. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن اینجا در استودیو. واکنش‌ها در کنگره آمریکا به گزارش دیروز ایران اینترنشنال در مورد ابعاد پنهان جنگ نرم تهران برای تاثیرگذاری در سیاست آمریکا کماکان ادامه داره. جمهوری‌خواهان در مجلس نمایندگان و سنا روز سه‌شنبه و چهارشنبه خواستار تحقیقات بیشتر از 3 عضو گروه کارشناسان ایران شدند. سناتور ریک اسکات، جیمز لنگفورد و تد کروز در گفتگو با آرش علایی گفتند از تلاش ایران برای نفوذ در دستگاه سیاستگذاری آمریکا تعجب نمی‌کنند، اما از سکوت دولت بایدن در مورد استخدام افرادی که با حکومت ایران رابطه مستقیم دارند شگفت زده شدند. همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا با ما. سارش بیشتر به ما بگو در مورد آنچه که با این سناتورها گفتی و شنیدی. ابتدا از آقای تد کروز شروع کنیم که ایشون روز گذشته هم در وبسایت خودش پرداخته بود به این مسئله. آقای تد کروز یک پادکستی دارد به اسم وردیکت و این پادکست روزهای چهارشنبه پخش می شود. امروز اتفاقا این پادکست بخش عمده‌ایش اختصاص داشت به این 3 نفری که طبق گزارش ایران اینترنشنال با در واقع به جزو گروه کارشناسان ایران بودند. آقای تد کروز در پادکست خودش بعضی از ایمیل هایی که ایران اینترنشنال منتشر کرده بود، مثلا ایمیل هایی که علی واعظ زده بود به بعضی از دیپلمات های ایرانی، اونجا که گفته بود وفاداری ایشون به ایران هست و کشورش ایران هست و میخواهد کمک کنه. خانم آریان طباطبایی مخصوصا بخشی از این ایمیل هایی که به نظر میاد خانم طباطبایی در حال کسب تکلیف است از مقامات جمهوری اسلامی، سفر بکند به جایی یا سفر نکند، در مورد یه سری از مسائلی مثل اینکه گریز هسته‌ای ایران چقدر هست برود به مطبوعات چه بگویند. اینها را آقای تد کروز در پادکست خودش به شدت آنالیز کرد. طبق اون چیزی که آقای تد کروز میگوید این است که اگر هر کدوم از این افراد در این 3 نفری که الان در دولت بایدن هستن مجوزهای امنیتی دارن، طبق چیزی که ایشون گفته است وقتی مجوز امنیتی میخواهد اخذ بشود از اونها سوال میکنن آیا با کشورهای متخاصم ایالات متحده در ارتباط هستید؟ و اگر این ارتباط در حد این باشد که خود آقای تد کروز در پادکستش گفت سلام کرده باشند به این کشورها بدون اجازه دولت آمریکا، مجوز امنیتی نخواهند گرفت. و این داستان برای ایشون خودشون گفت در پادکستش که در 20 سالی که در سنای آمریکا بوده است اصلا سابقه نداره که همچین چیزی رو شنیده باشند که افرادی با یک دولت متخاصم علیه آمریکا دست به یکی بکنن، برن بگوین ما وفاداریمون به شماست و بعد هم دولت آمریکا استخدامشون بکنه. بخش‌هایی از گفتگوی من با تد کروز که به صورت فایل آدیویی ضبط شده است گوش بدید.
من از این خبر تعجب نکردم. این یک محفظه ایکو بوده، یعنی جایی که عمدن و هدفمند توسط آیت الله ها درست شده بود تا آنها دیدگاه‌های مورد نظر خودشان را تقویت کنند. محوطه‌ای که توسط دولت اوباما و حالا هم توسط دولت بایدن آماده کشت شده. می‌دانید که من هر هفته یک پادکست دارم. تمرکز اصلی پادکست امروز من بر روی این 3 شخصی هست که در گزارش آمده با دولت بایدن در ارتباط هستند. شما را دعوت می‌کنم که این پادکست را بشنوید، چون من مفصلاً به این موضوع می‌پردازم. میدونم که با سناتور اسکات و سناتور لنگفورد هم صحبت کردی، اونها چه میگفتن؟ سناتور لنگفورد خب یکی از اعضای کمیته روابط خارجی سناست، مدت هاست که در مسائل مربوط به ایران و چین ایشون اطلاعات بسیار زیادی داره و خیلی هم قدرت بیان خوبی دارد. ایشون در یک مصاحبه کوتاه در مورد این داستان اشاره کردم، گفتن اصلا شگفت‌زده نمی‌شود که جمهوری اسلامی تلاش می‌کند که بخواد به سیستم‌های سیاست‌گذاری آمریکا نفوذ بکند یا به سیستم‌های آکادمیک آمریکا نفوذ کند و ایشون برگشت به همون سال 2014 زمانی که به نظر میاد همین گروه کارشناسان ایران شکل گرفته است و گفت از همون موقع جمهوری اسلامی با هک کردن دانشگاه‌های ایالات متحده سعی می‌کرد پی ببره چه دانشگاه‌هایی برنامه دارن در مورد ایران، کدوم استادها در مورد ایران یا فعالیت‌های هسته‌ای فعالیت می‌کنن تا بتونن بعداً اون چیزی که ایشون آپراتیو یا مأموران خود جمهوری اسلامی خواست و خان رو به اینها در واقع بفرستد به این دانشگاه‌ها تا نزدیک بشن به این استادان دانشگاه یا به این محققین. به بخشای از گفتگوی من با سناتور جیمز لنگفورد و اگر اشتباه نکنم بعد از اون هم به گفتگوی من با سناتور ریک اسکات، هر دو از حزب جمهوری‌خواه، گوش بدید. نه، من واقعا اونقدر دیگه از این دست تلاش‌های جمهوری اسلامی شوکه نمیشم. اقدامایی نظیر تلاش برای نزدیکی، ارتباط و تاثیر گذاشتن بر روی سیاست‌های آمریکا و تلاش برای همکاری با چین تو حوزه‌ای مثل انرژی. کاری که میکنن اینه که تلاش میکنن شراکایی مرتبط با چین برای خودشون پیدا کنن. همینطور همکاری و همدستی بیشتری با مسکو داشته باشن که داره اوکراینیا رو به قتل میرسونه. این مسائل دیگه برای من شوکه کننده نیست. اینکه حکومت ایران سعی میکنه روابطش رو با دانشگاهی‌ها تو آمریکا بیشتر کنه. از سال پیش ما هدف حملات سایبری رژیم قرار گرفتیم که تلاش میکردن راهی به محیط‌های دانشگاهی و آکادمی که ما پیدا کنند و ازش استفاده کنند. به ندرت از اتفاقاتی نظیر این تعجب میکنم. صحبت سناتور لنگفورد رو میشنیدید با آرش علایی. آرش اشاره کردی به صحبتات با سناتور اسکات، اجازه بده اون رو هم با هم بشنویم. نمیتونم تصور کنم چرا کسی بخواد با یک رژیم نفرت انگیز مثل حکومت ایران کار بکنه. رژیمی که رفتارش با شهروندان خودش فاجعه باره، با پرداخت پول به حماس و حزب الله باعث جنگ‌های نیابتی و ناآرامی‌های زیادی در خاورمیانه شد و این خبر درباره وزارت خارجه ما ناامید کننده است. اونها باید با شفافیت اطلاعات رو در اختیار مردم قرار بدن. چیزی که کلافه کننده است اینه که اونها باید شفافیت داشته باشن و اجازه بدن مردم بدونن چه خبره. آرش 24 ساعت هم نگذشته از گزارش ایران اینترنشنال، اینقدر واکنش میشه حدس زد که در روزهای پیش رو هم دست کم جمهوری خواهان ول نخواهند کرد این داستان. ببین اینو من بگم که به سناتورهای دموکرات هم نزدیک شدم امروز، فقط جمهوری خواهان نبودن که من سعی کردم ازشون سوال کنم. هر کدوم از سناتورهای دموکرات به یک بهانه‌ای از پاسخ دادن تفره رفتن. از سناتور تیم کین پرسیدم، یکی از اعضای ارشد حزب دموکرات، گفتم در مورد گزارش اینترنشنال تلاش‌های جمهوری اسلامی برای تاثیرگذاری در سیاست‌گذاری غرب و حالا آمریکا به طور خاص در مورد ایران. ایشون گفت گزارش رو نخونده است، نمیتونه اظهار نظر کنه. از ایشون پرسیدم بدون اینکه گزارش رو خونده باشی اگر همچین چیزی رو بشنوی تعجب نمی‌کنی؟ گفت موکول می‌کنه داستان رو به بعد از اینکه این گزارش رو بخواند. از آقای سناتور بن کاردین، دیگر سناتور دموکرات، پرسیدم. ایشون عضو کمیته روابط خارجی هست. الان با اتفاقاتی که دور و بر سناتور باب منندز دارد میافتد که اون خودش کلا یک خبر دیگری است و احتمال دارد ایشون دیگر رئیس کمیته روابط خارجی نباشد. ایشون گفتش که تا رأیگیری بعدی در مورد کمیته روابط خارجی که احتمالاً ایشون هم یکی از نامزدهای ریاست خواهد بود، حاضر نیست در مورد مسائل ایران اظهار نظر کنه. بنابراین شما برید رو توییتر اگر نگاه کنید، برید پادکست ها رو گوش کنید، اگر ببینید مطبوعات در آمریکا دارن در کدومشون در مورد این مسئله صحبت میکنن،
9 تا از 10 تاشون جمهوری خواه هستن. چیزی نیست که انتخاب ما بوده باشد یا انتخاب من بوده باشد که برم با اینها حرف بزنم. با دموکرات‌ها بارها من سعی کردم در مورد این مسئله صحبت کنم، همونجور که عرض کردم به هر کدومشون به یک بهانه تفره رفتن. ممنونم از تو آرش علایی، خبرنگار ما در کنگره آمریکا. خبرنامه امیرکبیر نوشته فقط یک روز بعد از بازگشایی کلاس‌های این دانشگاه، حراست از دوربین‌های تازه نصب شده در محوطه به عنوان ابزار جدید سرکوب و کنترل دانشجویان استفاده می‌کنه. این خبرنامه همینطور نوشته حراست دانشگاه دوربین‌های داخلی کلاس‌ها رو برای شناسایی دانشجویانی که به باور اونها تخلف پوششی دارن هم بررسی می‌کنه. همزمان در اولین روز تحصیلی دانشگاه‌ها شماری از دانشجویان عمدتاً دختر دانشگاه بهشتی هم به صورت تلفنی به حراست دانشگاه احضار شدند. در دانشگاه آزاد واحد علوم و تحقیقات هم بنرهای بزرگی نصب شده که مقررات جدید حجاب و پوشش رو در سالن تحصیلی جدید به دانشجویان متذکر شده. احمد چلداوی رئیس دانشگاه شاهد هم در اولین روز باز شدن این دانشگاه گفته اینکه میگن پوشیدن چادر در دانشگاه شاهد اجباری نادرسته. فقط اونها در جریان مصاحبه پذیرش به دانشجویان میگن که فقط دختران چادری رو میپذیرن. علی افشاری تحلیلگر سیاسی و دانشجوی اینجا در استودیو دیگر ما، در سمت دیگر همین استودیو به ما پیوسته. آقای افشاری چطور میبینید این رویکرد جدید رو در دانشگاه‌ها؟ چون در سطح شهر به نظر نمیاد علیرغم همه دوربین‌ها و نظارت‌ها کار چندانی بتونن بکنن. در فضای دانشگاه که بالاخره جغرافیای محدودتری داره، چقدر فکر می‌کنید میتونن توفیق داشته باشن؟ خب این قابل پیش بینی بود با توجه به تشدید سختگیری‌ها بر دانشجویان در ماه‌های گذشته، به حال برخوردهایی که هم با فعالان دانشجویی، با دانشجویان عادی، با تشکل‌های دانشجویی شده. خب برخی از اونها رو تعطیل کردن، برخی رو تعلیق کردن، از فرصت تعطیلی به تابستانی سوء استفاده کردن برای تشدید برخوردهای امنیتی. حالا اومدن که هر طور شده اجازه ندن که فضای دانشگاه‌ها توأم بشه با آن چیزی که یک سال گذشته به خصوص بعد از آغاز جنبش انقلابی زن زندگی آزادی با پوشش انتخابی بوده. این موضوع بسیار کلیدی هست. درسته که به هر حال حکومت در کلیت جامعه کار سخت‌تری رو داره برای اینکه بتونه اعمال بکنه، بازسازی بکنه دوباره حجاب اجباری، که البته این توضیح رو من بدم که اون کمر شکسته مثل یک کاسه چینی هستش که شکسته، تکه تکه شده و هر چقدر هم بخوان دوباره به هم بچسبونن این مثل گذشته نمیشه. اما دانشگاه وضعیت فرق میکنه به خاطر اینکه مقاومتی که دانشگاه در برابر پوشش اجباری میکنه یک جنبه هم کنشگرانه داره، یک جنبه آگاهانه داره و سیاسی تره. این رو حکومت میفهمه. الان تنها نیرویی که به طور جدی هماوردی داره میکنه با جمهوری اسلامی و به نوعی به خصوص با بیانیه هایی که اخیراً ما در دانشگاه های مختلفی در کشور به خصوص در دانشگاه های تهران شاهد اون بودیم، داره گفتمان تغییرات انقلابی رو طرح میکنه، برجسته میکنه، براش فضا سازی میکنه و مخالفت با حجاب اجباری رو در بستر تغییرات انقلابی دنبال میکنه و بهش یک معنای سیاسی میده، یک کنش جمعی اونو جلو میبره و اینجا هستش که سرکوب این، زمینگیر کردن این، متوقف کردن این یک ارزش بالای راهبردی برای نهادهای اطلاعاتی جمهوری اسلامی هست و این رویارویی و این مواجهه ادامه داره که البته آن گذشت زمان به ضرر حکومت و نهاد اطلاعاتی هست، چون این رویارویی نیستش که به یک باره در یک نقطه زمانی سرنوشتش معلوم بشه و در کوتاه مدت این دوربین‌های پیشرفته رو نصب بکنن. الان خب اومدن و یک سری از امور رفاهی که برای دانشگاه‌های دولتی این جزو تکالیف حکومت بوده که خوابگاه بدن، الان خوابگاه رو کردن امتیاز و دارن تعهد میگیرن دانشجویان دختر که در همون چارچوب مورد نظر حکومت اگر عمل نکنن خوابگاه رو ازشون میگیرن. اما علیرغم همه این فشارها اینا تاثیرش کوتاه مدته.
اون مقاومته ولی دراز مدت اثر فرساینده داره بر این سازوکارهای انقباضی و کنترل کننده و اینها اصلا نهایت میبازن. همین روندی رو که خب ما در 4 دهه گذشته دیدیم و البته به نظر ما اونها هم خودشون میدونن که دیگه حجاب اجباری در سطح ما قبل قتل حکومتی مهسا ژینا امینی امکان پذیر نیست، فقط میخوان از سرعت تغییرات و شتابش کم کنن. خودتون به موضوع خوابگاه‌ها اشاره کردید. بالاخره در داخل یک فضای بسته مثل دانشگاه ابزارهای حکومت داره، همین و امکانات خوابگاه یا نمرات دانشجویان یا اجازه دادن اونها برای ورود به کلاس‌های مختلف. چقدر فکر می‌کنید این به قول شما میتونه به یک رویارویی جدی‌تر و احیانا اعتراضات دانشجویی تبدیل بشه؟ قطعا این زمینه وجود داره و همین الان هست. یعنی این برخوردی که داره حکومت میکنه چون یک مقاومتی وجود داره، اعتراضی وجود داره و خب این اعتراض هم نیازمنده این نیستش که مثلا به یک موضوع سیاسی فراخوان بدن. این در زیست روزمره و روزانه دانشجویان دختر وجود داره، حمایت بالایی هم از دانشجویان پسر نسبت به اون وجود داره و باز هم تاکید میکنم که موضوع هم فقط در حوزه حقوق شخصی شهروندی نیست، بلکه بعد سیاسی هم داره و این مقاومت بخشی از یک طرح بزرگتری هست برای تغییرات انقلابی، برای تکثیر فضاهای انقلابی. بنابراین این رویارویی ادامه داره و این رویارویی هم زمان نداره. حتی مثلا بگیم این ترم باشه، ترم بعدی، ترم‌های بعدی و اینجا هستش که این زور و تیغ زور چندان دیگه نخواهد برید وقتی که زمان هی بیشتر و بیشتر بشه، مقاومت‌ها رو انجام میدن و هی هم فاصله فرهنگی نسل‌های جدید با اون گفتمان رسمی حکومت و نهاد ولایت فقیه و آن چیزی که خامنه‌ای فکر میکنه بیشتر و بیشتر میشه و مسئله حجاب به هر صورت، حالا جدا از اون که یک تعارض هویتی و ایدئولوژیک حکومت باش داره، هی بیشتر و بیشتر داره یک چالش امنیتی و سیاسی برای حکومت میشه و به نظر من در نهایت اون رو در خودش غرق میکنه. یعنی یکی از پشتوانه‌های تغییرات انقلابی و بنبستی که جامعه ایران رو به سمت انقلاب میبره همین هستش که جمهوری اسلامی نمیتونه پذیرای آزادی پوشش، پذیرای آزادی سبک زندگی و تنوع در این حوزه ها بشه. ممنونم. علی افشاری، تحلیلگر سیاسی و دانشجویی در استودیو دیگر ما اینجا در واشنگتن. وزیر ارشاد و فرهنگ اسلامی از تغییرات اساسی و انقلابی در مأموریت‌های ارشاد و بازنگری در عملکرد این وزارتخانه به خواست علی خامنه‌ای خبر داده. محمد مهدی اسماعیلی به خبرنگاران گفته اعضای هیئت دولت هم مطالبات جدیدی از وزارت ارشاد دارن. اونها خواستار تغییرات ساختاری و بازنگری در اقدامات رسانه‌ای هستند. اسماعیلی گفته امیدواره که ارشاد بتونه مأموریت اصلیش رو در به گفته او پاسداشت فرهنگ و هنر کشور به خوبی انجام بده. وزارت فرهنگ ارشاد اسلامی ما از ابتدای شروع کار یه مطالبه ای رو رهبر عزیز انقلاب داشتن، هم در بحث بازارایی رسانه‌ای، هم بحث ساختار تغییرات انقلابی ساختار فرهنگ. این رو در دستور کار داریم. الان تغییرات ساختاری آماده شده و بخشیش در روزهای آینده ابلاغ خواهد شد. تغییر مأموریت‌های برای مراکزمون هست. دیگه آخرین رایزنی‌ها و گفتگوهامون با سازمان امور اداره استخدامی صورت گرفته. ان شاءالله تلاش می‌کنیم روز آینده ابلاغ بکنیم. برخیشون نیازمند قانونه. قانون یعنی باید در مجلس اتفاق. در مورد اسم این موضوع در مجلس شورای اسلامی باید به تصویب برسه. محسن سازگارا، عضو شورای مدیریت گذار اینجا در استودیو با ما. آقای سازگارا، این تغییرات بنیادینی که میگن چه هست؟ چه کار اصلا میتونن بکنن در این فضا، یا به نظرتون رشته کار به کلی از دستشون رفته؟ والا اولا این وزارت ارشاد که از بعد تأسیسش بعد از انقلاب اسلامی به نظر من وزارتخانه بیخودی بوده و عملا تبدیل شد به وزارت سانسور. ثانیاً آقای خامنه‌ای به خصوص راجع به تمام جزئیاتش دخالت میکنه. من خاطرم هست وقتی نشریات آینه رو منتشر میکردم، آینه اندیشه، آینه اقتصاد و اون آینه هفته، آینه اندیشه رو تعطیل کردن. علی لاریجانی تازه شده بود وزیر ارشاد. از خب هم دانشگاه بودیم میشناختم، زنگ زدم رفتم دیدنش و بهش گفتم که آقا چی آخه بسین و گفت به عنوان علی به محسن میگم که هم دانشگاه بودیم، نه وزیر ارشاد به تو و اینا.
شاید حالا می‌خواست درد دل کنی و هرچی. گفت آقای خامنه‌ای تو همه جزئیات دخالت میکنه، حتی تا شورای ممیزی تئاتر که یه تیم سانسور تئاتر دونه دونه خودش نظر میده. و موقعی که من میخواستم وزیر ارشاد بشم منو نشون، گفت هیچکی شما رو توصیه نکرده، من دارم میذارمت به دفترم هم بگو در کلیات نمیخوام، در جزئیات باید به اینجا گزارش بدی به من. میخوام بگم ایشون تو همه کار مملکت دخالت میکنه، مسئولیت نمیپذیره. ارشاد به خصوص دقش کتابه و روزنامه و فیلمه و اون چیزایی که با فکر مردم سر کار داره، با فرهنگ مردم سر کار داره و دائما هم دخالت میکنه. ولی فناوری اینا رو اسیر کرده، اینطور نیست؟ یعنی تلویزیون رو نگاه میکنید بالاخره همین الان سیگنال ما از طریق ماهواره داره به دستش رو میرسه، موبایل‌های همراه رو، لپتاپ‌ها رو نگاه میکنید با اینترنت، علیرغم همه سانسورها بالاخره به تلگرام و شبکه‌های اجتماعی دسترسی دارن. سینما رو نگاه میکنید، سینمای کشورهای دیگر بالاخره نفوذ پیدا میکنه به ایران. منظورم مثلا سال 60 یا حتی 70 نیست، فضا خیلی سخته برای اونها. دقیقاً اتفاقاً به همین دلیل هم است که ایشون دقش اینترنت و تلویزیون ماهواره است. خب میدونیم به تلویزیون شما رسما میگن دشمن، نمیدونم چی و انقدر دلشون میخواست الان ببخشید شما رو گیر میآوردن، سرتم میبریدن و دستشون نمیرسید. یا دیدید که خب همین ایران اینترنشنال تهدید کردن، بمب میذارن اصلا و اون چیزایی که در لندن شد. اینترنت هم که چپ میره راست میاد، ایشون میگه فضاش وله، ببندین، زورش نمیرسه. گفت گربه مسکین اگر پرداشتی نسل گنجشک از زمین برداشتی. اگه زورش میرسید جلوی ماهواره رو بگیره که خیلی هم تلاش کردن، مردم مقاومت مدنی و نافرمانی مدنی کردن. الان 60 میلیون ایرانی تلویزیون ماهواره نگاه می‌کنن، یا بیش از 60 میلیون ایرانی به اینترنت و تلفن‌های همراه دسترسی دارن. یک قلم تو تلگرام 44 میلیون ایرانی، اینا آمارای خود حکومته. بنابراین مثل ببخشید همه آخوندهای دیگه که در طول این 140-50 سال گذشته که مدرنیته اومده تو ایران، هر پدیده نوعی اومده، اول مخالفت کردن، خواستن جلوش وایسن، بعد تکنولوژی مرزا رو واز کرده، ناچار شدن عقب نشینی کنن. از ماجرا از قهوه که وارد ایران شد شروع شد تا تلگراف، تا رادیو، تا تلویزیون. دوره ما من یادم تلویزیون حروم بود از دیده، تا بعد دهه اول انقلاب نوارای ویدئو اومده بود، بعد دیگه اومده تلویزیون ماهواره و اینترنت و هاکذا تا امروز. ایشون این چیزایی هم که میگن آقای خامنه‌ای گفته باید تغییرات اساسی بکنه، در واقع ناراحتیش این نیست که چرا باید کافی سانسور نمیشه، چرا همین 4 تا روزنامه نگارم، این هم روزنامه نگار کردن تو زندان، این همه ناچار به هجرت شدن، این هم عرض شود که بگیر و ببند کردن. ناراحتیش این نیست که بازم چرا 4 دفعه واقعا این بچهای فعال مثل گل سنگ از دل سنگ خارا میان بیرون. و سینما که اشاره کردید، این هم اذیت کردن. کماکان سینمای ایران شاید تنها بخش فرهنگ ماست که ما باهاش در همه دنیا مشارکت میکنیم و هیچ اشواره‌ای نیست که با فیلم ایرانی جدی، اگه نباشه جدی نیست. بنابراین میخوام بگم این وزارت ارشاد که اصلش بی خوده وزارت سانسور، این هم شخص خامنه‌ای بالا سرش بوده، این هم چرخیدن، اما حریف به قول شما نه تکنولوژی شدن، نه فعالین و روشنفکران و هنرمندان اهل فرهنگ سختگوش مملکت ما. ممنونم از شما محسن سازگارا، عضو شورای گذار اینجا در استودیو. ممنون از دعوت. حزب سوسیال دموکراتیک سوئیس که یکی از 2 حزب اصلی این کشوره در سالگرد اعتراضات ایران میگه مردم ایران بیشتر از هر زمانی به حمایت دولت‌های خارجی از جمله سوئیس احتیاج دارن. همکارم امید حبیبینیا با میلی مارتی از این حزب درباره موضع سوئیس و حزب او در قبال اعتراضات در ایران گفتگو کرده. از همون ابتدای خیزش انقلابی مردم ایران، حزب سوسیالیست سوئیس همیشه از اون حمایت کرده و علیه نقض حقوق بشر، خشونت رژیم، کشتن مخالفان و شکنجه اونا اعتراض کرده و همیشه هم موضع شفاف داشته. هنوز هم بعد از 1 سال این همبستگی ادامه داره و ما همچنان بسیار نگران وضعیت در ایران هستیم. خب همیشه انتقاداتی به دولت سوئیس در رابطه با ایران بوده.
با این حال سوئیس کشور بی‌طرفیه و میدونیم که نمایندگی آمریکا در ایران رو هم داره، اما تلاش میکنه که راه ارتباطی با حکومت ایران رو برای گوشزد کردن نگرانی‌هاش درباره وضعیت حقوق بشر هم در مورد مردم و هم فعالان رو باز نگه داره. درسته که رئیس جمهور سوئیس الان از حزب سوسیالیسته، ولی اون رئیس جمهوریه که هر سال عوض میشه. ولی ما به عنوان حزب مواضع مشخص خودمون رو در حمایت از زنان که برای حقوق خودشون مبارزه میکنن داریم. انتقادات زیادی که به سفیر سوئیس برای پوشیدن حجاب و رفتن به حوزه علمیه قم شد ناشی از این بود که خیلی انتظارش رو نداشتن و خب ما رو هم در موقعیت مشکلی قرار داد، چون به هر حال میدونیم که دولت سوئیس تلاش میکنه ارتباطش رو با رژیم ایران حفظ کنه تا ارتباط دیپلماتیک رو باز نگه داره. ولی من به خوبی درک میکنم که تصویری که خانم سفیر ما از خودش نشون داد برای خیلی‌ها قابل قبول نبود. حزب سوسیالیست از شروع خیزش با بسیاری از گروه‌ها و فعالان مخالف ایرانی در ارتباط بوده و ما کوشش کردیم که هر جا که میتونیم از اونها حمایت کنیم. حتی خودمون هم در تظاهراتشون شرکت کردیم. درسته که انقلابی کمی طول کشیده و حالا مخالفان ایرانی از سوئیس انتظار دارن که پشتیبانی بیشتری بکنیم و البته خودمون هم همین عقیده رو داریم، ولی ما در مجلس سوئیس اکثریت رو نداریم و با چالش‌های زیادی روبرو هستیم. من شجاعت زنان ایرانی در نبرد با یک حکومت توتالیتر رو تحسین میکنم. میدونم که چقدر سخت و خطرناکه. برای اونا آرزوی پیروزی دارم، ولی بعضی وقتها انقلاب فوری به نتیجه نمیرسه و زمان میبره. واقعا امیدوارم که رژیم نتونه مردم رو به طرز بیرحمانه سرکوب کنه و یه زمانی برسه که دیگه قدرت سرکوبش رو از دست بده و اون وقتی که مردم میتونن یک تحول دموکراتیک ایجاد کنن. من با این همه شجاعت، مبارزه و نافرمانی خوشبینم که یه روزی اینها به یک دگرگونی اساسی برای دموکراسی در ایران منجر بشه. میلی مارتی بود، نماینده زوریخ در مجلس سوئیس. سرویس امنیت داخلی اسرائیل شین بت 3 فلسطینی و 2 شهروند اسرائیلی رو دستگیر کرده که به گفته اسرائیل از سوی حکومت ایران برای انجام ترورهای سیاسی به خدمت گرفته شده بودند. اسرائیل میگه 2 نفر از اونها از سوی فردی در اردن که برای نهادهای امنیتی ایران کار میکنه دستور میگرفته و به گفته شین بت به اونها مأموریت داده شده بود جنگ افزار به اسرائیل قاچاق کنند و اطلاعاتی درباره ایتامار بن-گویر وزیر امنیت داخلی اسرائیل و یهود گلیک نماینده سابق مجلس این کشور جمع‌آوری کنند. بن سبتی، پژوهشگر مسائل اسرائیل و ایران از تل‌آویو با ماست. آقای سبتی، این دیگه پرتاب راکت از طریق گروه‌های نیابتی نیست، این در داخل خاک اسرائیل تلاش برای ترور یکی از اعضای کابینه است. اقدام جدی است، اینطور نیست؟ بله، با سلام و شب بخیر به شما و بینندگان. این یکی از میشه گفت متحورترین و پرروترین عملیاتی هست که رژیم جمهوری اسلامی میخواسته انجام بده بر ضد اسرائیل که یک وزیر و یک عضو سابق پارلمان اسرائیل رو ترور کنه و او قبلا هم ترور شده بود و این دنباله این چند ماهی هست که ما میبینیم که در کرانه باختری و جاهای دیگه اوضاع به تنش کشیده شده در مقابل دولت و کشور اسرائیل و به نظر میاد که حکومت اسلامی از این موضوع میخواد سوء استفاده کنه و نیروهایی رو به داخل بفرسته، چه فلسطینی ها و چه اون 2 نفری که خودشون اسرائیلی فلسطینی هستن و حتی شناسنامه اسرائیلی دارن و اونها رو هم به یک جوری فریب دادن از طریق مرز اردن و به اونها اسلحه رسوندن. البته یک عده ناراضی هستن در هر جامعه‌ای و به نظر میاد که حکومت رژیم اسلامی اینها رو جذب به خودش میکنه، درست مثل دوره قدیم که اون بمبگذاران رو ترغیب میکردن و میفرستادن برای بمب گذاشتن و اینها به نظر میاد که واقعا فریب رژیم اسلامی رو میخورن و میخوان بیان و اعضای عالی رتبه تر کشور اسرائیل رو ترور کنن. البته به این 2 شخص هم خیلی متمرکز بودن، چون این 2 شخص براشون مسئله زمین مسجد الاقصی که بر طبق باور یهود قبلا معبد یهودی بوده، اونها خیلی بر این عقیده دارن و به نظر میاد که رژیم ایران خواسته که به اونها بر اساس این موضوع صدمه بزنه. آقای سبتی، در مورد تلاش‌های جمهوری اسلامی برای ترور
مقامات اسرائیلی و حتی شهروندان این کشور بارها شنیدیم. همیشه اسرائیلی‌ها گفتن که موفق شدن اونو خنثی بکنن، ولی با فرض اینکه بالاخره یک بار چنین اتفاقی بیفته، چقدر میتونه معادلات رو عوض کنه بین ایران و اسرائیل؟ بله، این مسئله که شما میگید کاملا درسته، چون الان اسرائیل مثل یک تیم فوتبال یک موضع دفاعی داره و رژیم ایران هست که همش تهاجمی هست و خدای نکرده بالاخره یک روزی ممکنه اون گل رو بزنه و اون هدف رو به دست بیاره و اون روز هست که واقعا اسرائیل نمیتونه همچین چیزی رو تحمل کنه. ببینید در سال 81 فقط پرانتز باز بکنم، میگید در موضع دفاعی هست، هرچند رسما تایید نمیکنن، ولی اتفاقات زیادی در ایران افتاده که تمام انگشت‌ها متوجه اسرائیل هست. در سالهای گذشته کسانی که در برنامه‌های موشکی و هسته‌ای ایران نقش داشتن بارها به اشکال مشکوکی کشته شدن و همیشه تصور بر این بوده که احتمالاً اسرائیل پشتشه. بله، ولی این به خاطر اینه که همیشه رژیم ایران اون آواز مرگ و نابودی اسرائیل رو همیشه خونده، وگرنه اسرائیل هم با اون کاری نداشت. این یک بحث دیگه است، ولی بالاخره خدای نکرده میتونه این موضوع به وجود بیاد و من میخوام یادآوری کنم که اسرائیل به خاطر کشتن سفیرش در لندن در سال 81 وارد جنگ اول لبنان شد و یک چیزهایی هست که اسرائیل نمیتونه تحمل کنه. پس بهتره که فلسطینی ها هم از رژیم اسلامی یکم دوری کنن و اگر مصلحتی دارن بیان واقعا دوباره وارد مذاکره مستقیم بشن با اسرائیل. ما میبینیم که الان از طرف سعودی مثلا یک تاثیراتی هست، ممکنه یک صلحی به وجود بیاد. پس خیلی بهتره که اگر فلسطینی ها از این موضوع استفاده کنن برای مصلحت خودشون و حکومت اسلامی ایران رو کنار بگذارن، بیان به مصلحت خودشون فکر بکنن. آقای سفینی فکر می‌کنن در تهران این معادلات رو حساب نمی‌کنن، گمان نمی‌کنن که اگر بر فرض یکی از اعضای کابینه اسرائیل کشته بشه و بعد مشخص بشه که جمهوری اسلامی پشتش هست، به قول شما مثل آن چه که در مورد جنگ لبنان اتفاق افتاد، ممکنه اسرائیل دست به اقدام نظامی بزنه؟ اتفاقا من فکر میکنم که خیلی هم حساب میکنن و روی همچین موضوع حساب میکنن. اونها همیشه از بی‌ثباتی استفاده کردن و داخل جاهایی شدن که همیشه بی‌ثبات بوده، چه لبنان، چه سوریه، چه کشورهای آفریقایی، ما یمن، اینها همیشه دنبال بی‌ثباتی میگشتن و حتی به قیمت جنگ، حتی به قیمت 45 سال از بین بردن میلیاردها دلار پول مردم ایران یا کشورهای دیگه. اتفاقا این خیلی بهتر میشه اگر شعله ها بیشتر و بیشتر بشن در اسرائیل یا دور و بر اسرائیل و یک جنگی دوباره راه بیفته. ما میبینیم که حزب الله هم فعالیتش رو بیشتر کرده به خاطر اون تشویق رژیم ایران و حتی خود نصرالله، اینجور که اسرائیلی‌ها فکر میکنن اون کسیه که یکم عقب میزنه اون هل دادن رژیم ایران رو. پس چون سابقه داره، تجربه داره با اسرائیل، پس اتفاقا رژیم ایران کسی که واقعا ابایی نداره از هزینه دادن بیشتر و بیشتر و من واقعا برای مردم ایران امیدوارم که این موضوع بیشتر پیش نره، چون اونها هم هزینه بدتری خواهند پرداخت. ممنونم از شما. بن سبتی، پژوهشگر مسائل اسرائیل و ایران از تل آویو. وزارت امنیت داخلی آمریکا با اعلام برنامه لغو ویزا برای شهروندان اسرائیلی گفته اسرائیلی‌ها در اواخر سال جاری میلادی در کنار 40 کشور دیگه میتونن بدون ویزا به آمریکا سفر کنن و تا 3 ماه در این کشور اقامت داشته باشن. استفانی هالت، کاردار سفارت آمریکا در اسرائیل، در این باره گفته این برنامه روابط بین دو کشور و مهمتر از همه بین مردم رو تقویت میکنه. ما هیجان زده از ورود اسرائیل به عنوان 41مین کشور در برنامه لغو ویزا استقبال می‌کنیم. این برنامه روابط بین دو کشور و مهمتر از همه بین مردم ما را تقویت می‌کنه. همچنین من می‌خوام از بسیاری از مقامات اسرائیلی در 2 سال گذشته که با تلاششون باعث شدن این کار صورت بگیره تشکر کنم. این واقعاً یه روز هیجان انگیز برای آمریکا و اسرائیل و ما امیدواریم که به زودی شما رو در آمریکا ببینیم. شایان سمیعی، کارشناس مسائل آمریکا از واشنگتن با ماست. آقای سمیعی، ممکنه برای بسیاری تعجب آور باشه که بسیاری از کشورهای جهان، از تایوان بگیرید تا آندورا، کرواسی، نروژ، لهستان، اینا همه لغو روادید داشتن با ایالات متحده. چطور بوده که اسرائیل، این متحد مهمش در خاورمیانه، جزء این برنامه تا امروز نبوده؟ با درود به شما و مردم عزیز ایران، نکته بسیار جالبی رو اشاره می‌فرمایید. البته این به این خاطر بود که دولت‌های گذشته امریکا از همون بدو تأسیس اسرائیل بر این باور بودند که مسئله این که
فلسطینی‌های امریکایی تبار رو چگونه با اونها کنار بیان. دولت اسرائیل تا همین چندی پیش اجازه نمیداد که فلسطینی‌های امریکایی تبار از فرودگاه بنگوریون تل آویو پرواز بکنن و اونها رو مجبور میکرد که از راه مصر یا از لبنان وارد اسرائیل بخوان بشن و به همین خاطر بود که دولت امریکا هم خودداری میکرد از این عدم نیازمندی به ویزا، ولی بالاخره با فشار گروه های مختلف این عمل انجام شد. اما همین دیروز هم چندین سناتور امریکایی به وزارت خارجه نامه نوشته بودند که این کار رو نکنید تا اسرائیل تعهدهای خودش در مورد فلسطینیای امریکایی تبار بخواد به واقع گرایی بیانجامه. ولی وزارت خارجه امروز اعلام کرد که این مسئله از اول ماه نوامبر عملیاتی خواهد شد. میدونم که چانه زنی ها در این باره مدت ها بود که در جریان بود، ولی بالاخره الان نخست وزیر اسرائیل بالاخره با رئیس جمهور آمریکا دیدار کرده، هرچند در حاشیه مجمع عمومی، ولی از او دعوت شده که به اینجا واشنگتن دی سی هم بیاد قبل از پایان سال در کاخ سفید با آقای بایدن ملاقات بکنه. یک اقدام این چنینی به نظرتون چقدر میتونه مقدمات رو برای روابطی که میدونیم بالا پایین زیاد داشته فراهم بکنه که به گرمی بیشتری بره؟ بسیار مهم خواهد بود و ضمناً این رو در نظر بگیریم که این یکی دیگر از امتیازدهی‌های امریکا به اسرائیل هست برای بهینه‌سازی روابط با عربستان. الان مهمترین کار برای دولت آقای بایدن در سیاست خارجی خاورمیانه بهبود روابط بین اسرائیل و عربستان سعودی هست. چرا؟ اگر بتونه این مسئله رو به سرانجام برسونه نقطه عطف بزرگی برای خودش در منطقه گذاشته، همان گونه که دولت آقای ترامپ کوشش کرد و سفارتخونه امریکا رو از تل آویو به اورشلیم منتقل کرد. اینها همه نکات مهمی است که دولت مردان اسرائیل بهش توجه خاصی دارن و دولت مردان امریکایی هم سعی میکنن با دادن یا گرفتن امتیازاتی از این مسائل بتونن تبعیت بکنن. من فکر میکنم که این یکی از مهمترین مسائلی هست که میتونه اتفاق بیفته و میتونه در راستای بهبود روابط با عربستان به امریکا کمک بکنه. ممنونم از شما. شاهین سمیعی، کارشناس مسائل آمریکا از واشنگتن. قاضی دادگاهی در نیویورک حکم داده که دونالد ترامپ رئیس جمهوری سابق آمریکا، پسرانش و دستیارانش سالها ثروت ترامپ رو نزد بانک‌ها و شرکت‌های بیمه بزرگنمایی کردند. این حکم در تایید یکی از ادعاهای دادستان کل نیویورک در پرونده مدنی علیه آقای ترامپ. 6 ادعای دیگه در این پرونده قرار در دادگاه‌های آینده بررسی بشه. قاضی همینطور برخی از مجوزهای کسب و کارهای آقای ترامپ رو در نیویورک باطل اعلام کرده. دونالد ترامپ در بیانیه این حکم رو تلاشی برای ضربه زدن به جایگاهش به عنوان یکی از نامزدان پیشتاز انتخابات ریاست جمهوری آمریکا خونده. رضا گوهرزاد، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از کالیفرنیا با ما. آقای گوهرزاد، میدونم که این پرونده مدنی هست، عواقب کیفری نداره برای رئیس جمهوری سابق آمریکا، ولی چه تأثیری میتونه بذاره بر موقعیت اون در این کارزارهای انتخاباتی؟ درود بر شما و شادباش از اینکه دفتر لندنتون دوباره باز شده. این پیروزی روزنامه‌نگاری بر علیه ترور هست. برویم به سوی این. بله، درست فرمودین. حکم مدنی دادگاه مدنی 250 میلیون دلار دادستان درخواست کرده، ولی تازه یک مدرک رو، یک پرونده رو بازبینی کردن. برای همین هم است که قاضی از دادستان کل میپرسه که آیا 6 مدرک دیگر رو هم ضرورت داره که ما بهش رسیدگی بکنیم یا نه، و اونجا پاسخ داده میشه که ادامه بدین، ما بهتون اعلام خواهیم کرد. یعنی تا دوشنبه آینده که جزئیات این حکم مشخص میشه، هم وکلای آقای ترامپ سردرگم هستن، همین که خود دادستان نمیدونه که چه رخ خواهد داد. ولی مسئله این است که قاضی به باز محکم بودن این مسئله میگه که این میتونه همه مسائل آقای ترامپ رو تحت تاثیر قرار بده و شما به مسئله انتخابات اشاره میکنیم. همه اینا میتونه پرونده ها به یکدیگر متصل باشه، نه در مورد اجرایی بودنش بلکه از نظر حسی که در جامعه ایجاد میکنه. ممنونم از شما. رضا گوهرزاد، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از کالیفرنیا.
خبرگزاری دولتی کره شمالی اعلام کرده سرباز آمریکایی به نام ترویس کینگ رو به خاطر ورود غیرقانونی به این کشور اخراج میکنه. در این گزارش اومده تحقیقات درباره کینگ به پایان رسیده و او اعتراف کرده که به طور غیرقانونی وارد کره شمالی شده، چون او در برابر رفتار غیر انسانی و تبعیض نژادی در ارتش آمریکا احساس بدی داشته و از جامعه نابرابر اون کشور ناامید شده بود. ترویس کینگ 23 ساله در 27 تیر ماه هنگام بازدید از منطقه صفر مرزی در کره جنوبی از اون کشور به کره شمالی فرار کرد. کاخ سفید تاریخ 30 تیر از دولت کره شمالی خواست این سرباز آمریکایی رو به کشور برگردونه، اما چند روز بعد وزارت دفاع آمریکا گفت هیچ تعاملی از سوی کره شمالی دیده نمیشه. فرماندهی نیروهای سازمان ملل در 11 مرداد اعلام کرد با کره شمالی درباره پرونده ترویس کینگ وارد گفتگو شده. در نهایت در 25 مرداد پیونگیانگ خبر بازداشت ترویس کینگ رو به شکل رسمی تایید کرد. چند ساعت بعد از انتشار خبر اخراج آقای کینگ از سوی رسانه دولتی کره شمالی، آمریکا اعلام کرد این سرباز در بازداشت نیروهای آمریکایی در چینه. محمد قائدی مدرس علوم سیاسی و روابط بین‌الملل در دانشگاه جورج واشنگتن اینجا در استودیو با ماست. آقای قائدی، می‌دونیم که الان در دست نیروهای آمریکایی هستین. سرباز آمریکایی آقای کینگ در داخل چین احتمالاً به زودی وارد ایالات متحده میشه. خب روابط دیپلماتیک ندارن دو کشور. چه شد که آمریکایی‌ها موفق شدن او رو پس بگیرن از کره؟ درود به شما و مخاطبین برنامه. درست آمریکا در کره شمالی سفارت نداره، ولی دفتر حفاظت منافع داره که در واقع سفارت سوئد در اونجا این مسئولیت رو به عهده داره. توی بیانیه رسمی که آقای جیک سالیوان داده و تشکر کرده، 3 تا در واقع ارگان هستن. یکی در واقع سفارت سوئد، یکی دیگه از دولت چین بابت تسهیلگری و از سازمان ملل بابت کمکی که کرده در واقع تشکر کرده. و موضوعی که در ارتباط با این سرباز حالا مهمه اینه که همه زندانی‌های آمریکایی در کره در گذشته به این خوششانسی نبودن که به این راحتی آزاد بشن. تصاویری که ما یادمونه از آقای آدو ورن بیر، دانشجو آمریکایی که در کره شمالی زندانی شده بود، ایشون به جرم در واقع همراه داشتن یک اعلامیه حزب کمونیست در فرودگاه دستگیر شد و بعد به 15 سال زندان محکوم شد. 18 ماه رو در زندان بود و بعد بر اساس مذاکراتی که آمریکایی‌ها داشتن، حالا کره شمالی اعلام کرد به خاطر اهداف انسان دوستانه روی برانکارد و تو وضعیت کما با آمریکا برگشت و 6 روز بعد از برگشت فوت کرد. این مثلا تصویری که از آمریکا به جهان فرستاد، تصویر یک آمریکایی بود که در کره داره التماس میکنه در دادگاه. گفت من بزرگترین اشتباه عمرم رو مرتکب شدم و خیلی با گریه بود و این خب روی اون تصویر یا ایماژ آمریکا خیلی اثر منفی گذاشت. این سرباز در واقع یه چیزی شبیه همون چیزای در واقع تصاویر هالیوودیه که آمریکا دوست داره ببینه، به عنوان آمریکایی‌ها آدم‌هایی که مقاومن، ریزیلینتن و کره شمالی هم نتونسته اینو مثلا نگه داره و در ولی خیلی پروندهش متفاوته، نه؟ چون در اون مورد قبلی که بهش اشاره کردید اون شهروند آمریکایی التماس میکرد که برگرده به آمریکا، ولی این سرباز آمریکایی خب یک پرونده نظامی هم داره و در واقع فرار کرد به کره شمالی و به نظر میاد که دست کم دلش میخواسته که اونجا بمونه برخلاف اون شهروند قبلی. به همین جهت میگم این خیلی هالیوودیه و سوژه خوبیه برای اینکه ازش مثلا فیلمی ساخته بشه، چون نشون میده یک آمریکایی و این متناسب با تصاویری که آمریکایی‌ها توی مثلا کاپیتان امریکا، توی آیرون من، توی سوپرمن دوست دارن از خودشون بدن، به عنوان آدم‌هایی که همه چیز رو به شوخی میگیرن، خیلی قدرتمندن. میره حتی اونجا در کره شمالی هم نمیتونن اینو تحملش کنن و میخوان اینو اخراجش کنن. و چون تا اینجا صحبت شد، یه نکته مهم دیگه هم هست، اونم اینه که در موارد قبلی که شاید یه چیزی نزدیک 20 آمریکایی از بعد از پایان جنگ کره در کره شمالی در واقع اینا دستگیر شدن. در بعضی موارد ما داشتیم که مقامات عالی رتبه، مثلا در مورد همون آدو ورن بیر، رئیس میز کره شمالی در وزارت خارجه آمریکا رفت کره مذاکرات رو انجام داد برای اینکه آزاد بشه. در یک مورد در 2 خبرنگار بودن که بیل کلینتون رفت و یک سفری داشت اونجا مذاکره کرد که آزاد بشن. در موارد دیگه افسران عالی رتبه مثلا اطلاعاتی رفتن مذاکره کردن. بنابراین به نظر میرسه در مقایسه با این موارد دیگه‌ای که ما داشتیم، این موردی که به نوعی عاقبت به خیر شده، یعنی روی برانکارد جنازش برنگشته با آمریکا و خیلی مقامات عالی رتبه آمریکایی هم برای مذاکراتش درگیر نبودن و ظاهرا اینجوری که کاخ سفید گفته هیچ امتیازی هم به کره شمالی در این مورد داده نشده، برخلاف 1-2 مورد دیگه. مثلا همون ورن بیر گفته شد که $2 میلیون بابتش به کره شمالی پرداخت شده که البته بعداً
آقای جان بولتون گفتش که ما مذاکره کردیم 2 میلیون، ولی این مبلغ در نهایت پرداخت نشد. بنابراین این کیس تفاوت‌هایی داره، اما شباهت‌هایی هم با کیس قبلی داره و گمان می‌کنم به محضی که برگرده به آمریکا احتمالاً با دادگاه نظامی هم روبرو خواهد شد. بله، و ایشون در کره جنوبی هم 2 ماه در واقع زندان بوده. موقعی که از زندان داشتن می‌آوردنش که بفرستنش در واقع آمریکا تو تگزاس در یک پایگاهی که ادامه محکومیتش رو طی کنه، از فرودگاه فرار کرده و رفته کره شمالی. ممنونم از شما محمد قائدی، مدرس علوم سیاسی و روابط بین‌الملل در دانشگاه جورج واشنگتن اینجا در استودیو ما. پرطرفدارترین موتور جستجوی جهان 25مین سالگرد تأسیسش رو جشن گرفت. گوگل در سال 1998 توسط 2 دانشجوی دکترای دانشگاه استنفورد در یک گاراژ اجاره‌ای شروع به کار کرد و حالا با ارزش تخمینی 1000 میلیارد دلار به بزرگترین جستجوگر جهان مبدل شده. بر اساس آمارها در حال حاضر در هر روز بیش از 8 میلیارد جستجو در گوگل انجام میشه. این عدد 25 سال پیش فقط 10,000 جستجو در روز بود. حجت فدایی، کارشناس اینترنت و فناوری از ونکوور، با مساق فدایی بعضی اوقات یک شرکت‌های اینقدر بزرگ میشن و در زندگی ما تاثیر میذارن که اصلا خود اسم شرکت تبدیل به اسم اون محصول میشه، مثل کلینکس. و گمانم این هستش که گوگل هم در صنعت جستجو همین نقش رو بازی کرده در این ربع قرن گذشته. ولی الان با فناوری‌های جدید و این هوش مصنوعی به نظرتون بعد از ربع قرن چقدر موقعیتش رو همچنان میتونه حفظ کنه؟ خب گوگل هم به خاطر اینکه همیشه دنبال میکرده تکنولوژی روزو، داره اتفاقا AI رو در سرچ هم به کار میگیره. الان موتور جدید جستجوی گوگل که در ابتدای 2023 معرفی شد، AI Generated Response هم به شما میده. یعنی شما مثلا فرض کنید تا به حال سرچ میکردید که بهترین پارک در اطراف منزل شما کجاست و این لیست میکرد پارک‌های اطراف منزل شما رو، اما حالا با استفاده از AI میتونید سوال‌های عمیق‌تری بکنید. برای اینکه من با فرزند 5 ساله و 8 ساله هم در روز تعطیل اوقات فراغت بهتری داشته باشیم، چه پارکی رو پیشنهاد میدید؟ و AI گوگل هم داره همین کارو میکنه. گوگل همواره نشون داده که با زمان پیش میره و خیلی وقت هم جلوتر از زمان. برای همین فکر نمی‌کنم گوگل در این مورد فعلا نگرانی داشته باشه. ولی آقای فدایی مطمئنم که با سیستم بارد یا سامانه هوش مصنوعی گوگل کار کردی در مقایسه با بازیگران دیگری مثل چت جی پی تی، تقریبا شبیه مثلا موبایل‌های نوکیا است امروز در مقابل سامسونگ و اپل. بله، ولی گوگل داره روی سیستم به اسم پیچفورک کار میکنه که فقط AI هست مخصوص موتور جستجو و در عین حال برنامه نویسی هست. پیچفورک برنامه نویسی هست که میتونه کد بنویسه و میتونه کدها رو اصلاح کنه و بعد میتونه کدهای الگوریتم رو آپدیت کنه. اگر پیچفورک پا بذاره بر عرصه زور، کسی نمیتونه جلوی گوگل رقابت کنه با گوگل در زمینه موتورهای جستجو. چه چیزی به نظرتون باعث شده که در این بازار به شدت رقابتی که بالاخره زمین هم نیستش که به پایان برسه، فضای مجازی است، گوگل بتونه چنین انحصاری رو به دست بیاره؟ ببینید، به تاریخچه گوگل که نگاه کنیم جناب فرحساد، بسیار بسیار آموزنده هست. گوگل یکی از کمپانی‌هایی است که نه تنها غول در تکنولوژی و آیتی هست، بلکه یک معلم اخلاق بسیار عالی هم هست. وقتی در سال 2000 برای اولین بار کد آف کانداکت های گوگل رو می‌نوشتن، در اونجا اومدن دو تا مؤسس گوگل گفتن ما می‌خوایم نشون بدیم که بدون شرارت هم میشه موفق بود، بدون شرارت هم میشه پول ساخت، و اینو اومدن کد اخلاقی گوگل کردن. ولی یکی از افرادی که در اون جلسه حضور داشت، آقای باشیت، برگشت گفت که بعداً جیمیل رو طراحی کرد، برگشت گفت پس منظور اینه که ما شیطان نباشیم، don't be evil. اینو کردن موتو و شعار گوگل و گذاشتن اونجا و در طول این 25 سال ثابت کردن که میتونن بدون شرارت هم پیش برن و موفق باشن. این یکی از درس‌های بزرگ اخلاقی که واقعا گوگل باید به همه کمپانی هایی که مشابه گوگل کار میکنن بده. در عین حال که این کار رو کرد گوگل و باعث موفقیتش سادگی، کاربر محوری، جذب نخبه های تو بازار آیتی، خرید کمپانی های موفق و اوپن سورس بودنش. یکی از چیزهای مهمی که گوگل داره، گوگل کاملا وفادار به اوپن سورس هست و شعارهایی که از اول داده. و مهمتر از همه این که جناب فرحساد، اینجا ما می‌بینیم که چقدر نهاد دانشگاه مهمه. کمپانی های بزرگی مثل گوگل، مثل متا، همونجور که شما فرمودین، همه از پروژه های تحقیقاتی دانشگاهی داره میاد که متاسفانه ما به این مسئله در مملکتمون خیلی ظلم شد.
ولی خیلی محصولات هم داشته که به شکست انجام میده. مثلا همین پروژه فروش دومینشون الان فروختن به یه شرکت ثانوی. اورکات رو حتما یادتون هست، با اینکه پیشتاز بود قبل از شبکه‌های اجتماعی دیگر عمر طولانی نداشت. گوگل پلاس همینطور، یا هنگاتش مثلا در مقایسه با زوم و اسکایپ نتونست رقابت بکنه. چرا در خیلی از زمینه‌ها گوگل وارد شد ولی در همش مثل موتور جستجو توفیق نداشت؟ یکی از مشکلات بزرگ کمپانی بزرگ همین عریض شدنشون و با الان هم بزرگترین مشکلی که گوگل داره همین در حال حاضر باش دست و پنجه نرم می‌کنه اینه که عریض میشه. کمپانی های آیتی وقتی عریض میشن یک مشکلی به اسم وکیوم براشون پیش میاد. وکیوم در دنیای تکنولوژی وقتی که تکنولوژی شتاب پیشرفتش اینقدر زیاده که شما بهش نمیرسید و این شما رو میکشه داخل خودش و شما رو ضعیف میکنه. این عریض گوگل الان نزدیک 176 تا کمپانی الفابت کمپانی زیر شاخه داره. خب منیج کردن 176 کمپانی سخت است. اشتباهی که کمپانی‌های دیگه کردن مثلا کمپانی برودکام وقتی رفت حدود چند صد کمپانی رو خرید به خیال بزرگتر شدن نتونست کنترلشون کنه و دچار مشکل شد. همینطور که گوگل الان این مشکل رو داره. ممنونم از شما. حجت فدایی، کارشناس اینترنت و فناوری از ونکوور کانادا. و ممنونم از شما که ما رو در این برنامه 24 همراهی کردید. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب ایران اینترنشنال هم ببینید.